فانوسی یاد. نویسنده استاد سلیم ایوبزاد. گوینده فردوس اعظم. شام شد. باز یک بار مرا به نزد چایخانه بر. یک لحظه دیگر او را بینم، اگر مردم به حسرت می روم. از دور هم بینم بس. بابا 100 بارت گفتم دیگر نه او هست و نه چایخانه. از کشتن او 20 سال شاید 30 سال گذشت. عجب خیرگی میکنی یا مگر جمعه گذشته مرا آنجا نبرده بودی با ماشین دوستت؟ چرخ کرسیم را هم برده بودی، بعد مرا از ماشین برآوردی و من در کرسی روانم گرد چایخانه را گشتم. این خواب را 1000 بار دیدی و 100,000 بار قصه برایم کردی. خسته نشدی؟ کدام خواب لاده؟ کی بس میکنی مسخره کردن من پیر را؟ میخواهی مرا باور دهی که عقلم را خورده ام و روز و شب خواب میبینم؟ هیر کجا شد؟ همین حالا اینجا بود. غیب زد. برو گربه را پیدا بکن نزدم باشد دلم آرام. گوش کن بابای عزیزم، من هیچگاه تو را به یگان چایخانه نبردم. چیزی که تو میگویی کدام خاطره پوسیده ای توست که شاید از 30 سال پیش مانده است. من نه، پدرم تو را به چایخانه میبرد که دوستانت را بینی. پدرم را یاد داری؟ نداری. و یاد داری که همراه مادرم در سقوط هواپیما در خاروخ فوتید؟ نه یاد نداری. باز هم بگو که دیوانه نیستی. دیوانه تویی. میلت بابا، من دیوانه. ولی حالا فقط یک کار کن. تو شولت را خور خنک نشود. کدام شوله؟ فکر پیرمرد که در کرسی معیوبی یک پهلو نشسته بود و هر لحظه پینک می رفت. کامش مزه شوله جو داد. حس کرد گرسنه است. آه کشید. با عذاب چشمانش را باز کرد و گردن یازان تا از تیریزه به بیرون نگرد. تیریزه دود گرفته و چرکین بود، پر از چنگ و غبار و داغ. تنها در میانش یک دایره پاکتر داشت و پیرمرد از آنجا دید که زیر بید شکسته پهلوی دریچه کج و فرسوده کسی نمی نماید. شمشاد نیست که نیست. به دور و دورش چشم دواند تا بیند هیر کجاست. گربه هم نمودار نبود. این لحظه باز پینکش بود. در سکوت تمام صدای شمشاد به گوشش آمد. در خاطره های درمانده ای بابا. آن چایخانه‌ای که در خوابهای تو می آید نیز دیگر وجود ندارد. در جایش یک بینای نوی بلند و زیبا می سازند. نامعقول کرده اند و تو هم نامعقول کرده ای. خاطره من روشن است. یادم هست همین روز جمعه که می رفتیم در راه دیدبان صبورف رو واخوردیم. من خواهش کردم ماشین را نگه داری. مگر در یادت نیست؟ آره. بعد او آمده و با تو سلام علیک کرد. پیرمرد لبخند شمشاد را نمی بیند، ولی با لحن تمسخر آمیز او پروا نکرده صحبت خیالی را ادامه می دهد. ها، کلاه ملیسگیش را از سر گرفته، دمچه بروتی قطرانی دراز و شانه خوردهش را تاب داده از حال و احوال من و مراد پرسید. بعد سرش را با رومالچه مثل برف سفید پاک کرده و کلاهش را دوباره به سر گذاشته، دست به لپری آن برده ما را گسیل کرد. صبورف اینقدر راستکار بود که بار زنی خودش را جریمه بست. بابا شولت را خور، بعد نقل میکنیم. اگر نخوری گرسنه گردی، کسل میشوی. دل پیرمرد شوله میکشید. مراد را هم آن روز دیدیم. 4 زانو زده در کتی چایخانه نشسته بود و چای می نوشید و با دیدن من سراسیمه پیاله را روی دسترخوان گذاشته و کوهوار برخاست
تا بیاید و مرا آغوش گیرد و مانند یک کودکچه از چرخ کرسی آزاد به هوا بردارد و برد و روی کت روی کرپچه شناند. شولت را خور، دوامش را بعد قصه میکنی. هرچند خودم هم دوامش را میدانم. تو خاک میدانی شمشاد، تو یک گرنگ کودنی، کودنی که تو را پرستاری میکند. خدا و مراد پرستاری منند، نه تو. آخر کجاست مراد که بیاید و تو را بیند؟ استخوانهایش هم خاکباد شده اند. نگو اینطور شمشاد، نگو. در چایخانه است، روی کت نشسته است، چای می نوشد و خنده می کند. بابا تو عقلت را خورده باشی دیگر چیکار کنم؟ ندیده بودی که وقتی مراد در کوچه های شهر قدم میزد همه با هزار چشم به وی می نگریستند، گویا یک پاره شخ کوهستان ره می رفت. یک کوهپاره بود. قدش بلند و افراشته، شانه هایش آنگونه فراخ و نیرومند که در سر هر کتفش دو آدم به حضور می شیند. سرش بلند و صندوق سینه اش پهن، موشک هایش ترنگ، تمامی وجودش پر از شکوه و غرور و تمکین. بله، چشمانش چشمان آتشبار عقاب کوهستان. چشمانش دو لخچه علاو، ابروانش نازک و کمانی، موشک‌های بری رویش کشیده و بردمیده، اما لبانش پر از تبسم. هر مشتش برابری کله آدم، هر پایش مثل ستون، دستهایش آهنین. پس دیده بودی او را. شمشاد، بخیز بچم، بخیز مرا به نزد او بر. دفعه گذشته گفته بود که برای من هدیه دارد، اما همراهش نبود. گفت این بار که آمدی میدهم. میگفت این بهترین هدیه من به توست، مرا به نزدش بر. خدا خیرت ده. نه نگو. خوب بابا، مثل اینکه شب و روز آنجایی. ولی اول شولت را بخور، کمی بخواب، دم گیر، بعد بینیم که چی میکنیم. چیز افتاد و شکست و پیرمرد را به هوش آورد. لرزان چشم گشاد. شمشاد نبود. روشنی بیرون از تیریزه چرکین مثل لای آبه به فرش خانه می‌شارید. وی روی گلیم پارچه های پیاله را پریشان دید. شاید هیر از تاقچه پیش تیریزه گذشت و پیاله لب شکسته را افکند. پیرمرد فکر کرد که ساعت هاست شمشاد را ندیده است و سکوت سنگین خانه گفتمان های گذشته را در ذهن او به صدا در آورده است. شمشاد کجاست؟ این پرسش آکنده از اضطراب بود. پیرمرد فکر کرد گفتگوهای گذشته برای آن در ذهنش به چرخش آمده اند که حس تنهایی نکند. اما سخت گرسنه است. سرش درد می کند و غضبی نافهمای مثل موج تفتسان از سراپایش می گذرد. شمشاد را صدا می زد و با سرگرانی و خوابالودگی به یادش رسید که 3 نفر آمدند و او را بردند. شمشاد رفتن نمیخواست، ولی او را ناسزا گفتند. پشت زدند و از پای غلتاندند و آنگاه از 2 دستش برداشته با خود بردند. کثیف ها، مراد نیست که از کشتلی هر کدامتان بگیرد و مثل 2 گربه کله به کله‌تان بزند. آنگاه 1 ماه بیهوش میخوابیدید. گذشت از دلش. پیرمرد تلاش کرد تاب و چنگ زدن معده اش را نادیده گمارد. به سختی کرسی را پیش راند و از تیریزه به بیرون نگریست. از میان جای تیریزه چرکین دریچه کج و فرسوده و بید شکسته را دید که به نظرش نمای یتیمانه داشتند. شمشاد برنگشته است. گویا لحظه پیش بود که در آنجا یک مرد کلی پکنه فربه چرمین پوش با شمشاد گپ میزد.
دو نفر دیگر، یکی قد بلند و دیگری میان قد، آنجا ایستاده بودند. پس چیزی شد و پکنه تارسکی بر روی شمشاد زد. یک کشاکش شد و همگی ناپدید گشتند. پیرمرد فغان کشید، داد زد، اما انگار صدای او به آن سوی شیشه نگذشت. وقتی که بیرون برآمد کسی را ندید، اما دریچه همانا می رفت و می آمد و در کوچه صدای ماشین پستر شده و ناشنوا گشت. پیرمرد نفهمید که این آدمان کیستند و از شمشاد چی میخواستند و چرا او را بردند. اکنون پیرمرد تنها ماند با یک گربه پیر که نیز گرسنه بود و گرد خانه میگشت و خوراکی میجست. هنوز تنبلانه میگشت. پس مثل پیرمرد سخت گرسنه نبود. هر لحظه طعم نمکین شبله به کام پیرمرد میپیچید و آلوخته‌اش میکرد. لحظه های پینکش میبرد و گفتگویی که چند ماه آخر هر روز خدا صدا میداد و گویا آخر نداشت، گوشهایش را پر میکرد. از پس دیوارهای بلند بتانی که در سراسر آنها لوحه و اعلاننامه های تبلیغاتی مثل پارچه های لباس ژنده گدا و بیخانه ها به چشم می‌خورد، دو کرن باربردار مانند لکلک های منقار دراز گویا بر لانه ویران شده خود سرخم کرده اند و سکوت می‌ورزند. وقتی همراهانش شمشاد را از دروازه موقت به داخل درآوردند، پس این دیوار خرابه‌زاری را دید، پر از توده های آوار و خاک و آهن پاره. از قصری با شکوه چایخانه قدیمی تنها پای دیوار نیم شکسته مانده است، آن هم پر از پی ضربه های متین، اما هنوز پابرجا. ولی دیوارهای منقش همگی فرو ریختند. تکه های کاشیکاری هر کجا افتاده. آوار ستونهای سفید در میان خاک توده های گور مانند استخوان‌های پریشان را به یاد می آوردند. گویا کسی شغالوار قبرهای کهنه را خنجیده و استخوان‌ها را از خاک بیرون کشیده است. شیشه های رنگارنگ که یک زمان نورهای آفتاب از بلور آن گذشته و به چهره و سر و لباس چایخانه شین‌ها رنگ های سبز و سرخ و کبود و زرد میریخت، گویا از ضربه مدهش فرو پاشیدند. پارچه های دیوار نگاره ها خیال چهره های غمگین و گرفته آدمان را میماند که گویا ساعت پیش سری میز و روی کتهای چایخانه قدیمه با هم میگفتند و میخندیدند، ولی ترکشی بزرگ جسم آنها را به 4 طرف افکنده است. پکنه چرمین پوشی تارتنک رفتار و چشمان خردککش پر از کراهت بین هر واژه یک دشنام قبیح گذاشته و از شمشاد میپرسید که کی بار آخر به اینجا آمده بود. یادم نیست، ممکن 3 سال پیش یا 4 سال. سگ بچه، یادت نیست که شبی گذشته به اینجا آمدی؟ همه جات در رانم بد اخلاق به سرت می آید؟ اکه من کجا وقت دارم و اینجا چی گم کرده ام که از یک کنج شهر به دیگرش بیایم؟ یک بابای پیر و معیوب دارم که در دم مرگ است و باید او را پرستاری کنم. شب و روز از پیشش یک قدم دور نروم. ای خاک بر سر خودت و بابات، چی بردی از اینجا؟ راستش گو، تا نگویی خلاص نمیشوی. حالا با عدل میبرمت و در خایه هایت برق میمانم. همش خودت میگویی، گبزن پدن نلد. شمشاد چی قسم و سوگند خورد هم پکنه و شریکانش باور نمیکردند و چنین دریافت که کسی شبی گذشته اینجا آمده است و چیزی را برده است و اینها گناهکار را می جویند. خدا کورم کند، جانم را گیرد، به ارواح پدرم قسم من اینجا نآمدم. قرآن زندم،
اگر دروغ گویم نآمدم باور کنید. ولی سیگانه به سوگندهای شمشاد باور نداشت. شاید وانمود میکرد که باور ندارد. شمشاد حیران بود که از این ویرانه چرا میتوان دزدید. هر طرف شکست پاره ها، ساروج و خاک و کلوخ. آن ستونهای مدوری افتاده را چگونه می شود برد و به چشم کسی نخورد؟ آنها به کی در کار؟ اما پکنه یک گپ داشت. تا شب گذشته اینجا آمدی و دزدی کردی، اکنون در کنج زندان می پوسید. وقتی پکنه با تنفر این را می گفت، چشم شمشاد به گربه افتاد که مانند خیر بود و سبک و با شتاب از توده خاک و آوار پایین آمد، باز ایستاد، با گوشهای سیخ دور و دراز به پسش نگریست، سپس زود دوید و رفت، آنگونه که گویا پایهایش به زمین نمی رسیدند. شمشاد خواست گربه را فریاد زند ولی خودداری کرد. امکان نداشت که هیر اینقدر راه را طی کرده و به اینجا آمده باشد. بعد با تیله دادن و تندگویی شمشاد را به شعبه بردند. آنجا دانست که کسی از این خرابزار چراغ خردککی فانوس ماننده را برده است و شمشاد گمانبر این دزدی است. مفتش پرونده را که صفحه‌هایش چون بالهای عقاب مرده به دو طرف آویزان بود پیش چشم شمشاد آورده عکس فانوس را نشان داد. یک فانوس عادی فلزی، شاید میسین شش پهلو با شیشه های داغ زده و سرپوش گلوله دار. شمشاد چشم دواند و عکس یک نوشته را در صفحه پهلوی پرونده دید. کاغذی غجم شده که حرفهای رنگارنگ و خرد و کلانش را از سرلوحه روزنامه ها بریده بودند. وقتی قهرمان ها را میکشند خانه آنها را آتش میزنند. تیرزه تاریک و دود زده بود. تنه بیدی شکسته به شاخ و برگ در روی حولیچه کنار دریچه در پس این شیشه چرکین تیره و محزون به نظر می رسید. پیرمرد به بیرون می نگریست و نمی فهمید که حالا کدام فصل سال است. بارها از شمشاد خواسته بود تیرزه را بشوید ولی در پاسخ می شنید که گویا چشمان خودش خیره بینند وگرنه شیشه خاک است وگرنه شیشه پاک است. شاید تیر ما اگر برف می بارید زمستان می بود، شاید بهار، زیرا تمام استخوانهایم می سوزند. ممکن بهار است، فکر کرد پیرمرد. سپس خود به خود خندید چون خواست به یاد دارد که آیا فصلی هست استخوانهایش نسوزند. شمشاد هیر را چیزی بده، گشنه است، گرداگردی خانه میگردد و مینالد. گربه است دیگر بابا، باید گردد و صدا دهد. این گربه نیست، پدری گربه هاست، کودن. خوب، پدری گربه ها که باشد شولت را به او میدهم. میدانم سخت شده است، آب به آن میاندازم نرم شود. هر چی میکنی اختیار است، فقط روز جمعه مرا تا چایخانه رسان. میدانم که مراد منتظرم میشود. چایخانه دیگر نیست بابا، چند بار گویم. از من نرنج، لیکن باز میگویم که مراد را از کوچه داشتند و بردند و دو شاهجور تیری رگبار با بدنش خالی کردند. 1000 بار گفتم باور نمیکنی. به تقدیر تن بده. نه، اون کشتن. کی بود؟ صورتگیر بود. ریش داشت و موی دراز، چشمان زیبا و غمگین. سوختم برایش، لیکن مراد زنده است. خودت هم دیدی که مرا آغوش گرفت و بکت شنون. تو نغز میبینی که مرا مسخره کنی. عقلم کمی تاریک شده است ولی نه به این درجه. تو در خیالهای خودت درمانده ای بابا. خیر، یک چیز میگویم شاید به یادت رسد و باور کنی. مراد مردی ناترس بود، همینطور؟ پس گوش کن. وقتی او را کشتنی میشوند
برایش میگویند که زانو زند. پاسخ میدهد که نزد پلید زانو نخواهد زد. بعد میخواهند چشمانش را با لطه سیاه بندند، نمیگذارد. میگوید میخواهد با چشمان آن نامرد نگرد که به طرف او تیر میکشاید. هرچند دست و پایش بسته بود، مثل شیر نعره زده و میخیزد و ریسمان ها را میکند و چند نفرشون را زده بود دست و پا میشکند. حتی اتومات های آنها را گرفته به زانویش زده میشکند و به گوشه میپرتاید. آنگاه همه جمع آمدگان طرفش تیراندازی میکنند. شغال بسیار و یک شیر در مابین. پیرمرد گویا نفس نمیکشید و با تمام هوش به سخنان نبیرش گوش میداد. حتی هیر هم در کنج آرام گرفته بود و صدای در نمی آورد. شمشاد لحظه به اون نگاه میکند تا فهمد حالا پیرمرد در چی اندیشه است. پس آن با صدای پستره میگوید بابا زیغ نشو، این گپ امروز نیست، گپ 20 سال پیش است. میدونم باور نمیکنی اما حقیقتش همینه. صدای پیرمرد در سکوتی که مثل میغ روی شیشه های تیریزه به فرش خانه فرود آمده همه چی را پوشانده بود، مانند رعد این پرده را درید. به نظر شمشاد چنین نمود که شیر دیگری در جنگل نیمه تاریک ناگهان بیدار شد و نعره کشید: شمشاد، دمت گیر خدا زده، گپ هوایی به کی در کار؟ در این 20 ساله که میگویی من هر هفته بعضن هر روز او را میبینم. ما میشینیم، چای مینوشیم، صحبت میکنیم. دریغ که هیچ زبان ندارد برایت بگوید که غلط میکنی. تو میگویی دوست جانی من 20 سال پیش کشته شده است. عقلت را خورده ای؟ همین جمعه ما همراه بودیم و هیر را به آغوش گرفته و نوازش میکرد، تنش را میخارید و میمالید و فقط از یک چیز ناراحت بود که چایخانه را ویران میکنند. دست افشانه ها و ایفاده چشمان پیرمرد این بار فرق میکرد. وی حتی پایه هایش را در کرسی معیوبی بالا و پایین حرکت میداد، عیناً مثل یک کودک غش کرده. در همین حال بیدار شد و دید که در پس تیریزه شام فرآمده است، یا شاید اکنون صبح میدمید. شمشاد بوی انداخته و چیزی میپخت. چمچه اش ته دیگچه را میخراشید. علم پیرمرد همان فرو ننشسته بود، بلکه مثل آن خوراک دیگچه اندرونش میجوشید. شمشاد به گپ پیرمرد باور ندارد. هیر پیش آمد و سر و پشت خود را به پای پیرمرد مالید. گربه گویا دل پرغلیان پیرمرد را حس کرده بود و میخواست آن را با نبض منظم خود آرام کند. پیرمرد گردن یازان و با صدای بلندتری که از بالای غوغای جوشیدن شوربا و چمچه زنی های شمشاد گذشته به گوش او رسد خطابید: بار آخر روحیش بسیار خوش بود. چشمان میشیش از شادی می درخشیدند. می گفت پسرش راهگردک شده است، برای همین نمی خواهد وقت زیادش را در چایخانه گذراند و تنها برای آن آمده بود که مرا ببیند. باور داشت که من می آیم، برای همین آمد وگرنه نمی آمد. فهمیدی؟ کابوس دیدی؟ دستک و پاچک می زدی و فریاد می کشیدی. باز هم فکر میکنی من خواب دیده ام؟ یگان فکر نمی کنم، بلکه میدونم تو همان سفسطه های خودت را دوام میدهی. چاره ندارم به غیر از آن که بگویم درست است. حالا بگو که بلند و زیبا میخندید و رده دندانهای صدفگونش نیز میدرخشید. خیر، مگر ندیده بودی که برای پسرچهش 3 چرخه خریده بود؟ روی کورپچه چایخانه ندیده بودی؟ کور بودی؟ بگو که کور بودی.
ها، آن بازیچه خودش خردکک بود، ولی وقتی که مراد آن را به دست گرفت و برخاست، بازیچه به یک کالای کیسگی مانند شد، گویا در یک کف مراد می گنجید. خرسندیش قامت مراد باز هم بلندتر و کتفانش را وسیعتر کرده بود. اصلا مراد دایم خرسند بود. من یگان بار او را غمگین و غضبناک ندیدم. خیر معلوم است که چرا. مردی پهلوان بود، از کسی چشم ترس نداشت. زور آرام است، ترسوها غوغایی. سستک ها زور را چشم دیدن ندارند، لیک کار کردن نمیتوانند. میدانم هر کجا جنجال برمیخواست نزد مراد می آمدند که بحث را حل کند. میدانستند که انسان عادل و به انصاف است. انا دیدی؟ حالا عقلت در آمد. پس روز جمعه او را دیده بودی. شرم کرده دروغ میگویی که ندیده، که گویا زبانم را غنده زد مرده است. من چیزهایی را میگم که 20 سال پیش شنیده ام بابا، و هر روز از تو میشنوم، نه روز جمعه را. پیرمرد به دایره پاکی میان جای تیریزه نگریست و چشمانش را هوس پر کرد. یک روز با همسرش آمده بود، زن هم قد خودش، زن پهلوان، گردآفرید تیار. ها، می گفت 10 سال او را جسته و از کدام روستای قفقاز یافته است. میدانی هر دوی آنها ابرمرد و ابرزن بودند و پسرشان هم باید مثل آنها یک ابر انسان بشود. آنها برای خود لباس یافته نمی توانستند، مخصوصا پای ابزار به پای آنها راست نمی آمد. یک خیاط بود که خود را شبیه امیتابh بچن کرده در کوچه ها می گشت، همون برایشان لباس می دوخت، اما پای ابزار دوخته نمی توانست. آخرش در خمگشتی فرودگاه یک مرد یهودی را یافتند که برای مراد و همسر نازنینش پای ابزار دوخته بود. سرفه سخت پیرمرد را بیدار کرد. این بار اتاق تاریک بود. مثل گوره از دل گذراند او. وقتی حتی نتوانست سراب تیریزه را برای خود معین کند، 2 بار آهسته صدا برآورد: شمشاد، شمشاد. پاسخ نآمد. بی صاحب ماندم، فکر کرد پیرمرد. اصلا تمام خلق بی صاحب ماند. نیمی مردم بر نیمی دیگرش تاخت و آن هم وقتی که سرنوشتش میان حیات و ممات اشک سر میشگان بود. نه نه آخه وی زنده است. خودم به چشمان خودم دیدم. وی مرا آغوش گرفت و گفت همهش خوب می شود، نباید ناامید شد. من باور دارم که وی باز حرف دلش را خواهد گفت. این شمشاد دیوانه است، میگوید تیربارانش کردن. دروغ محض. وی زنده است، هست و ما بیکس نیستیم. پیرمرد کرسی چرخدارش را پیش راند و به نزد رخت خواب آمد. با مشقت خود را از درون کرسی بالا کشید و روی جایگه غلید. اندیشش هر لحظه به شمشاد می رفت. گرسنگی نمی گذاشت که خوابش برد. از صدای چرخیدن چمچه در دیگچه بیدار شد. شمشاد چیزی می پخت. پیرمرد به اطراف چشم دواند و حدس زد که وقت بامداد است. از بیرون صدای یک نواخت باران می آمد. سخت می بارید. کی آمدی شمشاد؟ شاید صدایش بسیار پست بود و شمشاد نشنید که پیرمرد دوباره بلندتر پرسشش را تکرار کرد. به چشمش چنین نمود که شمشاد شنیده است اما پاسخ دادن نمیخواهد. گهگاه چنین میشد. لحظه هایی که شمشاد گپ زدن نمیخواست یا جوابی به سؤال نداشت و یا بحثی مراد به دلش میزد، خود را کر وانمود میکرد. چمچه باز کم اندرون دیگچه چرخید، باز ایستاد و شمشاد به آنکه به پیرمرد نگرد گفت شب برگشته است. ماشینی نبود، پیاده آمدم.
چمچه باز در دیگچه به چرخیدن در آمد، اما این بار تندتر و پرصداتر. آنها کی بودند؟ از تو چی میخواستند؟ پرسید پیرمرد. چمچه از چرخیدن باز ماند. شمشاد به کرسی نزد آتشدان نشست. کتفان فرو خمیده‌اش تکان میخوردند. ارنگ صدای گریه‌اش می آمد. شق شدن حالت است که دست و پایت سخت می شوند. مدار برای برخاستن نداری و دلت به اندازه خالی است که کار کردن نمی خواهی. پیرمرد فکر کرد حالا یگان رگ تنش قادر به خردترین جنبش نیست. سر و روی شمشاد ورمیده و زیر چشمانش سیاه و کبود بود. صدایش پست و لرزان. چیز زیاد هم نگفت، تنها این که او را جای کسی دیگری گرفتند ولی مجبور گشته گناهی ناکرده را بر دوش بگیرد. پیرمرد فقط توانست یک جمله بگوید: شاید راست میگویی. وقتی مراد نیست ما همه بی صاحبیم. نه، بی صاحبان صاحبدار شدن و صاحبداران بی صاحب. وقتی قهرمان ها را میکشند خانه آنها را آتش میزنند. شمشاد برگشت و با چشمان پر از شگفت زدگی به بابایش نگریست. آنچه شنید چیزی را به یادش آورد، ولی سرش سخت درد میکرد و نمیدانست چرا این سخنان اینقدر آشنا و سوزانند. اکنون شمشاد پیرتر از این پیرمرد و دردمندتر از او بود. صدای باران می آمد. پیرمرد از کرسی گردان خود برخاست و به نزد جیوان رفت که در کنج خانه قامت کشیده بود. وی با تمام نیرو زور زده جیوان را پیش کشید و از مخفیگاه پس آن یک چیزی لطه‌پیچی را بیرون آورد. نزد تیریزه آمد و دلش وا شد که نهایت شمشاد تیریزه را شسته است و بیرون اینقدر روشن و پرنور به چشم می رسد. آنجا شمشاد تبر در دست هیزم می شکست و دل پیرمرد از اندیشه آنکه چقدر سخت نویرش را دوست می دارد فشار خورد. می آید، حتما می آید، گفت به خود و با احتیاط تمام پیچ‌های لته را کشاد. فانوس فلزی درخشی سرمست کننده داشت و گویا انگشتان شخشول پیرمرد را نوازش میکرد. این فانوس را سالی که در گرداگرد چایخانه چراغ میشنانند مراد به سر ستون آهنین استوار کرده بود. پیرمرد آن را نزدیک دماغش برد و شمید. بوی دستان مراد را میکند، گفت زیر لب. چراغ را همان طور مالش میداد گویا چراغ علاءالدین باشد و حالا از درونش جینی نیکوکار بیرون خواهد آمد. از چشمانش یک جوی اشک روان گشته بود.